سلام بیننده ارجمند، توحید سفر هستم و تا کمتر از نیم ساعتی دیگر برنامه امروزی خبری رادیو آزادی رو تقدیم میکنم و این برنامه هم مستقیم هم در فیسبوک نشر می شود و هم در صفحه ما در azadi.org در ادنا کلاسنیکی هم برنامه رو میگذاریم که ما رو الان هم در فیسبوک میبینید هم در ادنا کلاسنیکی. و امروز خبرهای مهمی داریم درباره اون که در ناحیه سنگوار در طویلدره پیشین ترما یک خانواده را زیر کرده است و یک نفر در نتیجه هلاک شدند. سرنوشت دیگر را در جریان برنامه خواهیم به شما گفت و همچنین گزارشی داریم درباره گزارش عفو بین الملل، یک سازمان حامی حقوق که میگوید در تاجیکستان وضع حقوق انسان بدتر شده است. گزارش دیگر درباره آن است که چگونه یک مدیر یک بانک خرد در ولایت سرخ را با اتهام از خود کردن پلیس یادی مشتریان به دادگاه کشیدند، 17 سال زندانی کردند. و هم گزارش جالبی داریم درباره تمرین سربازان آمریکایی که توضیحات نمیتیم ولی واقعا چگونه در شرایطی طاقت فرسا زنده ماندن را تمرین میکنند. و هم خبرهای جالب دیگر از جامعه بین الملل و هم گزارش های خوبی دیگری داریم که در جریان برنامه با هم میبینیم در azadi.org، در صفحه ما در فیسبوک که اونجا با نام رادیو آزادی هستیم. در یوتیوب ما کانال داریم با نام آزادی ویدیو، در آنجا نیز ما رو میتونید تماشا کنید.